به نام خداوند وجد و سرور، پدید آور عشق و احساس و شور. عرض سلام دارم و تو این ویدیو میخوام به این سوال پاسخ بدم که تأثیر خودارضایی بر چشم سوم چیه و چه اثراتی داره، چه عواقبی داره و علت این مسائل چیه و همین رو میخوام با هم دیگه بررسی بکنیم. و سوال خیلیاتون هم بود که خودارضایی چه تأثیری بر در واقع چشم سوم داره. خب بریم سراغ بحث. ببینید دوستان، ما انرژی داریم که این انرژی از چاکرای ریشه وارد بدن میشه و میاد بالا و چاکرای دوم ما مسئول تأمین انرژی جنسی ماست. متوجه شدید؟ تأمین انرژی اندامهای جنسی. خب ببینید، ما اصولا کسی که میخواد چشم سومش فعال بشه و چشم سومش حالا فعال هست به درصدهای متفاوت دیگه، حالا یکی کم یکی زیاد، متفاوت دیگه، این آدم تونسته سطح انرژی رو از چاکراهای پایینتر برسونه به چاکراهای بالاتر، مثلا چشم سوم که مد نظر ما هست. متوجه؟ یعنی انرژی تونسته به خوبی عبور کنه و به سطوح بالاتر برسه. و توی همین کانال هم من تمام صحبت هایی که به شما عرض کردم گفتم اصلا دنبال هیچ نمیدونم ذکر خاص، دنبال هیچ مورد خاصی نباشید. دنبال این باشید که انرژی مثبت بیشتری توی در واقع چاکراهاتون جریان پیدا بکنه و انرژی منفی بیشتر از چاکراهاتون تخلیه بشه و تمام رمز کار همینه. خب حالا کسی که میاد خود ارضایی میکنه، این انرژی جنسی رو در واقع با خود تخلیه میکنه، از نظر ماورای یک سری اتصالاتی که لازمه یک رابطه صحیح هست برقرار نمیشه و از نظر چاکرایی و از لحاظ انرژیایی هم اون اتصالات و اون همپوشانی ها صورت نمیگیره. یعنی چی؟ حالا میخوام اینو براتون توضیح بدم و دقیقا متوجه بشید که چرا خودارضایی خیلی بده و چرا رابطه صحیح و درست و حلال مثلا با همسر طرف داشته باشه خیلی هم خوبه. و این رو میخوایم با هم دیگه بررسی بکنیم و انشالله به نتیجه خوبی هم برسیم. وقتی که شما مکرر خودارضایی انجام میدی چند تا اتفاق برات میفته. اول اینکه تمرکزت میاد پایین. چرا؟ چون انرژی به خوبی به چاکرای چشم سوم و یا چاکرای تاجی نمیرسه. این یه واقعیته که کسایی که زیاد خودارضایی میکنن دقیقا متوجهش میشن و یعنی بعد از این مدت بدون تعارف همش متوجه میشن این قضیه رو. مورد بعدی که اتفاق میفته اینه که چاکرای چشم سومت که تو نواحی پیشونیت هست این از تعادل خارج میشه و اون انرژی متعادل و همگون و هماهنگی که توی بدن جریان داشت این تعادلش رو از بین میره. چرا؟ چون داره انرژی با یک شدت سهمگینی توی چاکراهای پایینتر تخلیه میشه. حالا بهتون میگم از یه شدت. مشکل بعد اینه که ارتعاش و فرکانس بدن شما به شدت میاد پایین که من عرض کردم کسایی که چشم سومشون بازه یا فعال هست و بسته نمیشه به خاطر اینه که فرکانسشون رو تونستن بالا نگه دارن. خب فرکانس شما بیاد پایین، قاعدتا چشم سوم شما مشکل پیدا میکنه، برون فکنیاتون ضعیفتر و کمتر میشه. همین اتفاقات میافته. پس فرکانس شما رو هم خودارضایی میکشه پایین. مورد بعد اینه که بدن شما سبک نمیشه. یعنی بعد از اون آمیزش جنسی شما احساس سبکی و فراغ بال نمی کنید. چرا؟ به خاطر اینکه انرژی از دست دادید، انرژی به دست نیاورید یا جابجایی انرژی صورت نگرفته چون فرد مقابلی نیست. متوجهید؟ و بدن شما
در واقع انرژی رو از دست داده و سنگین میشه، خوابالود میشه، کدر میشه. و اگه طرف یه خورده هوشیار باشه، از لحاظ انرژی یا چاکرای خورشیدیش یه مقدار مثلا شفافتر باشه، سریع متوجه میشه که کم کم داره بدن خوابالودتر میشه، کدرتر میشه، بدن داره انگار بیحالتر میشه، سنگین میشه بدن، حال طرف. و اینها تجربه‌ایه که حالا اگر احتمالا خودت در گذشته همچین تجربه داشتی، متوجه شدی که بعد از این مدت احساس کردی که خیلی سنگین تر شدی، احساس کردی تمرکزت اومده پایین تر، فرکانست کشیده پایین تر، حالت ضعیف تر شده، اعصابت ضعیف تر شده. اینها هست دوستان. و گول کسایی که میگن میدونم نه خود ارضایی هیچ مشکلی نداره فلان نداره، ما در مورد خود ارضایی مکرر صحبت میکنیم، از حالا یک بار و دو بار اینا در سال. فکر نمی کنم تاثیر آنچنانی داشته باشه، ولی من دارم در مورد تاثیرات مکرر میگم که از لحاظ انرژی دارم بررسیش میکنم براتون. ولی خب همونش هم از لحاظ شرعی درست نیست دیگه و حتما حضرات خودشو داره. حتی یک بارش هم برای کسی که چشم سومش فعاله به شدت اختلال ایجاد میکنه و اون هماهنگی انرژی رو تو بدن مختل میکنه و اذیت کننده است دیگه. به هر حال شما وقتی که خود ارضایی انجام میدید، خصوصا همراه با تخیلات جنسی شدید، خب یعنی سطح انرژی رو خیلی بالا میبرید، هم انرژی که از ذهن داره ساطع میشه هم از بدن. خب این باعث میشه که یک سری سوراخ‌هایی، یک سری خلاهایی توی حاله بدن شما ایجاد بشه که این خودش ممکنه باعث جذب یک سری انرژی‌های منفی بشه، یک سری اتصالاتی که انرژی دزدها در واقع میان برقرار میکنن برای شما رخ بده که خب این اصلا چیز خوبی نیست و کنن حتی برای سلامتیتون هم به مرور مشکل زا خواهد شد. اما حالا اگر که ما این در واقع این آمیزش رو با همسر خودمون داشته باشیم، به فرض با کسی که حالا حلال ارتباط باش و اون صیغه محرمیتی بین اون دو فرد خونده شده و میتونن رابطه رو داشته باشن. خب ببینید تو این حالت از اون جایی که عشق و احترام و اون علاقه و اتصال متقابل هست، داستان خیلی متفاوت میشه، متوجهید؟ و اون اتصالات اتری مربوطه بین اون چاکراها شکل گرفته و اون باعث میشه که انرژی در واقع بی هدف، بی کنترل. ببین وقتی شما مثلا خود ارضایی میکنی، انرژیت خیلی بی کنترل و بی هدف و بی حاصل از دست میره، متوجه میشی؟ فقط تخلیه میشه، شما انرژی از اون سمت دریافت نمیکنه، یعنی فقط خودتون از سمت خودتون دارید انرژی میدید. و بدیه داستان اینه دوستان، متوجه شدید؟ ببینید وقتی که شما خود ارضایی میکنید، یعنی سیستم درست چجوری بوده؟ یه نفر در مقابل شماست که اونم مثل شما انرژی داره، اونم داره تخلیه میکنه انرژی رو. خب شما هم از این ور دارید تخلیه میکنید. این دوتا تخلیه ها به سمت همدیگه میرن و باعث میشن که انرژی بگیرید. ولی وقتی یک طرف هست دیگه، اون از طرف مقابلش انرژی دریافت نمیکنه دیگه، فقط تخلیه شده دیگه، دریافتی نداشته دیگه. وقتی کسی که خود ارضایی میکنه خودش تنهاه. خب این داره چیکار میکنه؟ این فقط داره تخلیه میکنه. ولی وقتی دو نفر با هم دیگه به صورت در واقع اون درستش با هم دیگه ارتباط جنسی دارن، در این اینکه طرف داره تخلیه میکنه، در اون همون حین هم داره از طرف مقابلش دریافت میکنه. و نکته نکته مهم اینه که این یه تبادل انرژی درست و حتی مقدسیه. متوجه شدید؟ یعنی یک تبادل انرژی داره صورت میگیره وقتی که شما دارید با همسرتون رابطه جنسی دارید یا با اون شخصی که حلال شما هست. تبادل انرژی مقدس و خوب و مناسبی صورت میگیره که به شما، حتی به چاکراهای شما کمک هم میکنه. حالا اینجا شاید یه چیزی ذهنتو قلقلک بده و اونم اینه که خب چه زمانی ما میتونیم یه تبادل انرژی خوب و درست داشته باشیم؟ وقتی که اون آدم هم فرکانس با ما باشه، وقتی اون آدم همراه با ما باشه. اینجاست که میگن که شما تو انتخاب همسرتون دقت کنید که مثلا میگن همسرتون با ایمان باشه، همسرتون پاک باشه. چرا؟ چون اون داری از اون انرژی دریافت میکنی. اگر تو آدم خوب فرکانس بالایی باشی، همسرت آدم ناجوری باشه یا بی ایمان باشه، خدای نکرده،
تو بیشتر داری انرژی از دست میدی. متوجه این داستانا خیلی مهمه ها. شاید اینو هیچ کس تا حالا نگفته باشه. مطمئنم اگه با اساتید مختلف هم نگاه کنید ویدیو کانالاشون رو حتما متوجه میشید. ببینید شما بسته به سطح انرژی اون آدم توی رابطه جنسی با اون آدم دارید انرژی دریافت میکنید. شما اگر فرکانستون بالاتر باشه، انرژیتون پاکتر باشه، روی چاکراهاتون کار کرده باشید، شما بیشتر دارید به اون انرژی میدید و اون داره از اون رابطه بیشتر بهره مند میشه تا شما. منظورم از لحاظ انرژی ها، از لحاظ لذت جنسی رو نمیگم، دارم در مورد انرژی ها صحبت میکنم. پس خیلی مهمه که با یک فردی رو در واقع همسری به انتخاب بکنی که ویژگی‌ها شبیه تو باشه، اون هم توی انرژی های پاک باشه، اون هم به سمتش درست باشه، ایمانش خوب باشه و ارتباط خوبی با خدا داشته باشه به هر حال و اخلاقیات منفی شدید و بد نداشته باشه. حالا ممکن همه ما اخلاقیات بدی داشته باشیم ولی یه اخلاق بد شدید نداشته باشه، چون اون انرژیش داره توی رابطه جنسی به تو هم منتقل میشه متاسفانه و این یه واقعیتیه که خیلی متوجهش نمیشن. کسایی که خب یه مقداری درک انرژیشون لطیفتر شده، فعالتر شده، اونا متوجه این داستان میشن. کسی که چشم سومش بازه، کسی که تونسته انرژیش رو به خوبی مدیریت کنه و کنترل کنه و سطح انرژیش رو بالا نگه داره. این واقعیت که فکر می‌کنم دیگه با من اگر همراه بوده باشید این رو متوجه شده اید. حتی یه سری مکاتب شرقی هم هستن که مثل تانترا، حالا هم شنیده باشین، که اینا اصلا میگن که شما اگر بتونید این انرژی جنسی رو کنترل کنید و آگاهانه تخلیه جنسی داشته باشید، حتی میتونه به باز شدن چشم سوم شما کمک بکنه. که حالا مثلا اونا یک سری روش‌های خاصی توی آموزش جنسی دارن که حالا اگر خواستید میتونید در موردشون تحقیق بکنید و اینقدر قویه، اینقدر در واقع میتونه اثرگذار باشه و متاسفانه جوانها و خصوصا تو سنین پایین‌تر به خاطر عدم اطلاع خیلی انرژی های خودشون رو از بین میبرن و متاسفانه باعث میشه که بدن خودشون رو خیلی ضعیفتر بکنن، خیلی لاغر میشن معمولا. نگاه بکنید و کسایی که حالا چشم سومشون بازه، کسایی که خود ارضایی میکنن رو بعضیاشون میشه از روی حالشون تشخیص داد و یه مقداری متوجه میشه که این آدم خود ارضایی. بعضی موقع مثلا شهودت بهت میگه که متوجه میشی به هر حال، ولی خب نباید حواست باشه دیگه، نباید آبروشو ببری یا بخوای عنوان کنی و از این حرفا. ولی خب یه چیزی اینقدر شدید و قویه، ضرری هم به دیگران نمیرسونن ولی به خودشون دارن خیلی ضرر میرسونن و انرژیشون رو دارن از بین میبرن و جایگزین کردن اون انرژی خب براشون خیلی هزینه زیادی داره، دردسر زیادی داره و غالبا هم آروم آروم هی کمتر میشه و خیلی کمترش جایگزین میشه به خاطر اون سبک زندگی های اشتباهی که دارن. نکته مهمه دیگه که حالا این برای کسایی که متأهل هستن خیلی مهمه، اینه که حالا کسایی که چشمشون بازه یا میخواد چشم سومشون کار بکنن، خیلی مهمه که وقتی که دارن آموزش جنسی انجام میدن خیلی سعی نکنن ارضا بشن، یعنی فقط دنبال ارضا شدن نباشن، اون انرژی رو حس بکنن، اون انرژی رو در واقع کامل تو بدن خودشون حس بکنن و ببینن اون حرکت انرژی رو و اون که انرژی داره بالا میاد و متوجه میشن. حالا کسایی که خود رو چاکراشون کار کرده باشن متوجه میشن که انرژی داره بالا میاد، زیاد میشه و این آگاه بودن به انرژی، آگاه بودن به بدن در این رابطه جنسی خودش بسیار بسیار در این که اون انرژی به درستی بیاد بالا و باعث تقویتش هم بشه میتونه خیلی خیلی مفید باشه و این جزء رموز کار هست که از انرژی جنسی در واقع بهره مند بشه فرد، باعث بشه فرکانسش حتی بالاتر هم بره. و نکته بعدی اینه که فرق بین رابطه سطحی فرق هست با رابطه عمیق، رابطه متصل. تو رابطه عمیق و متصل حضور ذهن هست، خب خصوصا کسایی که چشم سومشون بازه دارم عرض کنم خدمتتون، حضور ذهن داشته باشید توی رابطه جنسی و همدلی هست، عشق هست، احترام هست و یک کشش پاک و خوبی هست
و انرژی که تبادل میشه بین اون دو نفر، یعنی با اون همسرتون تبادل میشه، یه انرژی خیلی پاکتر و بالاتریه وقتی که شما با این حالات دارید رابطه جنسی برقرار میکنید. قبلش مثلا بسم الله میگید، قبلش به یاد خدا میافتید، محیط پاکه، دل پاکه، ذهن پاکه. خب ببینید این تبادل انرژی خودش میتونه چقدر کمک کننده باشه و چقدر شما رو میتونه از لحاظ روحی و انرژیای بالا ببره، تخلیه‌تون کنه، اصلا احساس سبکی کنید، احساس فراغ بال کنید، احساس کنید که بال در آوردید. و این انرژی باعث میشه که برای هر دو نفر در واقع به سلامتشون کمک بشه و به آرامششون کمک بشه، اعصابشون آرومتر بشه. اینها نشون دهنده اینه که اون رابطه جنسی پاک بوده، فرکانس بالا بوده و مثبت بوده. وقتی یکی رو واقعا دوست داری دیگه بدن دروغ نمیگه و حالت با حاله اون هم فرکانس میشه و یه جورایی انگار اون انرژی ها دست همدیگه رو میگیرن، با همدیگه متصل میشن و هماهنگ میشن و اینجاست که اون اتفاقات قشنگ انرژیایی میفته. ببینید دو نفر که واقعا همدیگه رو دوست دارن، حالا اصلا رابطه جنسیش هم یه درجه پایین‌ترش بخوام عرض بکنم، ببینید حتی وقتی دست همدیگه رو میگیرن، اون انرژی و گرمای محبت، اون انرژی و گرمای دوست داشتن و عشق منتقل میشه و انرژی از هم دریافت میکنن و شما کسی رو واقعا دوست داشته باشید و ایشون هم متقابلا شما رو دوست داشته باشه، که انشالله همچین تجربی داشته باشید همتون، و شما تا اگر دست همدیگه رو بگیرید یه انرژی قدرتمندی به همدیگه میدید، یک آرامش خوبی به همدیگه میدید و انرژی منفی رو از بدن همدیگه دور میکنید. حالا بیاد سطح بالاتر توی آموزش جنسی اگر باشه، خب خیلی این تبادل انرژی زیباتره. و حالا ببینید اگر دو تا آدم فرکانس بالا با هم دیگه این تبادل انرژی رو داشته باشن، چه نور علی نوری میشه. حالا چرا اینا مهمن توی چشم سوم؟ چون چشم سوم ببین عزیز با انرژی های ظریف و لطیف و پاک فعال میشه. خب چاکرا دیگه و انرژی های سنگین و شهوانی زیاد، نمیدونم تخیلات جنسی زیاد. یه آدمی که نمیدونم هر کی تو خیابون میبینه دیگه اینقدر ذهنش مریض شده همه رو لخت میبینه، نمیدونم همه رو، خب اون آدم دیگه واقعا به چشم سومش انرژی نمیمونه برسه، این دروازه‌ای باز نمیشه، متوجهید؟ شهودی اتفاق نمیفته، میدونم موجودی نمیبینه، برون فکنی اتفاق نمیفته. ولی اگر رابطه جنسی که خب نیاز داره قبلش هم یه سری مسائل رعایت شده باشه دیگه، اگر رابطه جنسی شما معنوی باشه، واقعا دلی باشه، وقتی که اون غلیان انرژی صورت میگیره صرفا رابطه فیزیکی نباشه، بلکه یک محبت و یک همدلی و یک عشقی هم داخلش باشه که انرژی بتونه بیاد بالاتر، اون باعث میشه که به شما خیلی خیلی کمک بشه. خب امیدوارم که پاسخ سوال هاتون رو داده باشم و تونسته باشم یک اطلاعات خوبی رو بهتون منتقل کرده باشم. به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی، به صد دفتر نشاید گفت، وصف الحال مشتاقی. انشالله که در پناه خداوند نور و صفا باشید. ممنونم از حمایت هاتون و تا ویدیو بعدی فعلا خدا نگهدارتون باشه.